حالا بجز الگوهای اولیه ما با والدینمون، باورهای ما راجع به عشق و دوست داشتن از محیط و از اجتماع هم میان. یعنی کارتونایی که تو کودکی دیدیم یا داستانهایی که شنیدیم، سیندرلا، دیو و دلبر، این باورها یا افسانه‌های عشقی همون توقعهایی هستن که تو 3 سوال اول ازت پرسیدم. یعنی اگر ننوشتی برگرد و بنویسشون، چون پیدا کردن اونا توی برقراری رابطه خیلی کمکت میکنه. اولین افسانه عشقی اینه که اگر عشق حقیقی باشه توی نگاه اول مشخص میشه. یعنی عشقی که مثل یه رعد و برق میاد و تو رو ذوب میکنه. این باور باعث میشه فقط به جنبه‌های ظاهری و جنسی رابطه فکر کنی. چون هیجان اولیه‌ای که ما از آشنایی با یک شخص داریم فقط جنبه شور و هیجان جنسیه و ملاک‌ها و معیارهای دیگر رو که باعث تداوم رابطت میشه در نظر نمیگیری. یا وقتی تو رابطه رفتی و شور و شوق اولیه فروکش کرد، دنبال بهانه باشی تا از اون رابطه بیای بیرون. تو این قسمت هم اعتیادی به وجود میاد به اسم اعتیاد به عشق در نگاه اول. یعنی انقدر به اون دوز از هیجان وابسته میشی که همش از این نفر به نفر بعدی میری تا به دستش بیاری. پس وقتی جاذبه زیادی نسبت به کسی تجربه میکنی، لزوماً به این معنی نیست که عاشقشی. لزوماً به این معنی نیست که شما برای هم آفریده شدین. لزوماً به این معنی نیست که ازدواج موفق یا رابطه موفقی خواهی داشت. دقیقاً به این معنیه که بیوشیمی جنسی خوبی دارین با هم. نشون میده یکی از شما دوتا یا هر دوتاتون تو جذب کردن آدما مهارت دارین. و سوم این که جاذبه جنسیتون قویه که میتونه پایه‌ای برای رابطه سالم باشه، اما اگر توی بعدهای دیگه رابطه هم تفاهم داشته باشید. در رابطه کافیه فقط عشق باشه. وقتی عاشق هم باشیم همه چی درست میشه. این باور پایه و اساس همه اختلافای بین زوجاست. یعنی فکر میکنه چون دوستش دارم کافیه. چون دوستم داره پس همه چی حله. اگر دوستم داشت همچی حرفی نمیزد. یا چون این کارو کرد پس دوستم نداره. ولی دوست خوبم. آدم ها میتونن با هم اختلاف نظر داشته باشن. میتونن از همدیگه دلخور بشن. ولی باز همدیگه رو دوست داشته باشن. سومین افسانه اینه که عشق فقط عشق اول. بعد از اون من دیگه نمیتونم عاشق کسی دیگه ای بشم. من از خیلیا شنیدم، حتی توی سنین میانسالی، که هنوز توی فکر عشق اولشونن. تمام درها رو به خودش بسته و تجربه عشق دیگه ای رو به خودش نداده. چون به این باور غلط اعتقاد داشته. درسته که عشق اول یا تجربه اول خیلی هیجان انگیز و به یاد موندنیه. اونم به این خاطره که هورمون‌های خاصی که مسئول احساس سرخوشی‌اند برای اولین بار توی بدن ترشح میشن که این تجربه رو خاص میکنن. یعنی مثل مصرف یه ماده مخدر برای بار اول که تجربه مداومش دیگه اون احساس بار اول رو نمیده. خب این چه مشکلی توی رابطه به وجود میاره؟ نفر جدید رابطت رو همش با عشق اولت مقایسه میکنی. اجازه نمیدی درست بشناسیش و ببینی که پارتنر جدیدت هم به اندازه کافی مناسب و ایدئاله. باعث میشه از رابطه آسیبزایی که الان توش هستی نتونی بیرون بیای. چون نمیخوای این باور رو کنار بذاری و فکر میکنی عشق دیگه‌ای وجود نداره. چهارمین افسانه عشقی یا باور بعدی اینه که شریک عاطفی ایدئال اونه که منو از همه لحاظ ارضا کنه. اگر به این افسانه باور داری، احتمالاً این توقعات رو از رابطت داری. توقع داری که شریک عاطفیت تمام نیازهات رو برآورده کنه. یعنی بدونه که دقیقاً چی میخوای، حتی زمانی که بهش نمیگی.
توقع داری ذهنت رو بخونه، تمام توقعات پنهانیت رو برآورده کنه، توقع داری زمانی که سردرگمی تمام جوابهات رو بدونه، زمانی که غمگینی خوشحالت کنه، زمانی که اعتماد به نفستو از دست دادی کاری کنه نسبت به خودت احساس بهتری پیدا کنی، یا زمانی که حوصلت سر میره سرگرمت کنه. توقع داری هر چیزی که تو دوست داری و اونم دوست داشته باشه تا بتونه بهترین همراهی رو باهات داشته باشه. شاید به نظر یکم اغراق‌آمیز بیاد، ولی خیلی از ما تو زندگیمون خیلی ناخودآگاه از شریک عاطفیمون این توقع رو داریم که همه نیازهای ما رو برآورده کنه. وقتی نمیکنه یا نمیتونه ازش دلسرد میشیم، فاصله میگیریم. یعنی ما یه سری توقعات داریم که خودمونم نمیدونیم، ولی توقع داریم طرف مقابل بدونه و عمل کنه. اینجا دونستن این توقعات توی انتخاب شریک عاطفیت کمکت میکنه که آخر ویدیو راجع به انتخاب شریک عاطفی مناسب راجبش صحبت کردم. حالا این افسانه های اشتباه چه دردسری توی رابطمون درست میکنه؟ یعنی من یه سری نیاز دارم که خودم باید برآوردشون کنم، در صورتی که از پارتنرم توقع دارم، که باعث میشه من ازش متنفر بشم. مثل زمانی که شما قبل از وارد شدن به رابطه احساس افسردگی میکنی، حالت با خودت خوب نیست، بعد توقع داری با وارد شدن به رابطه اون آدم حالت رو خوب کنه. یادت باشه شریک عاطفی مناسب خیلی از نیازهای ما رو برآورده میکنه، اما نه همه اونها رو. زمانی که تو تمام انرژی خودت رو روی یه نفر دیگه میذاری، همه توقعاتت رو از اون داری، این رابطه شکست میخوره. برای اینکه ما یک سری از آرزوها و خواسته ها داریم که شریک عاطفیمون برآورده میکنه، ولی یه سریای دیگر رو فقط خانواده و فقط دوستا میتونن برآورده کنن و کار پارتنر یا همسرت نیست. مثلا یه خانم توقع داره مردش بهش توجه کنه، به حرفاش گوش بده، باهاش خرید بیاد، عین یه دوست باهاش درد و دل بکنه، عین یه مامان قربون صدقش بره، تو کار خونه کمکش کنه، در عین حال که نقش یه مرد هم داشته باشه، پول در بیاره، خرجی خونه رو بده. یعنی اون قسمتی که اون خانوم باید با دوست صمیمی خانومش داشته باشه رو از همسرش توقع داره. توقعی که از مامانش داره رو باز از شوهرش یا شریک عاطفیش داره. حالا که این بخش رو با من بودی، برات یه تست دارم که با انجامش بیشتر با افسانه های عشقت آشنا میشی و وقتی انجامش دادی برگرد و این قسمت رو دوباره مرور کن. توی دفترت به هر کدوم از این سوالها پاسخ بله یا خیر بده. 1. تا حالا خودتو متقاعد کردی که عاشقی ولی بعداً متوجه شدی فقط جاذبه جنسی و ظاهری بوده؟ 2. تا حالا به کسی علاقه داشتی که به هیچ وجهی مناسبت نبوده ولی اینو تا مدت‌های طولانی متوجه نشده باشی؟ تا حالا به زندگی با کسی که باهات بدرفتاری می‌کرده ادامه دادی فقط به این خاطر که حفظ ظاهر کرده باشی؟ 4. تا حالا تو رابطه‌ای رفتی که خیلی منطقی بوده و همه چیش خوب بوده ولی چون شور و هیجان نداشته برات جذاب نبوده؟ 5. رابطه جذابی که باهاش تفاهم نداری رو بیشتر ترجیح میدی یا رابطه‌ای که خیلی با هم تفاهم دارین و از هر جهت عالیه ولی جذاب نیست؟ اگر جوابت راجع به این چند تا سوال مثبته، یعنی تحت تاثیر افسانه‌های عشقی هستی. حالا اینجا میخوام یه تست دیگه با هم انجام بدیم. این تمرین رو با خودت انجام بده و بنویس. جمله‌ای که میگم رو جای خالیش رو تو پر کن. چه تو رابطه‌های گذشته‌ات، چه تو رابطه‌ای که الان هستی، بر اساس اون جای خالی رو پر کن. جمله اینه:
از این مسئله گذشتم چون عاشق پارتنرم هستم. جای این مسئله خالیه، تو پرش کن. بعد ببین از چه مشکلات و مسائل مهمی چشم‌پوشی کردی فقط به خاطر اینکه طرف مقابلت رو دوست داری و عاشقشی. مثل اینکه اعتیاد داره، جاذبه جنسی برات نداره، خلق و خوی بدی داره، با خانوم‌ها یا آقایون دیگه ارتباط داره و تو دوست نداری. نمیتونه احساساتش رو بیان کنه. هنوز عاشق نفر قبلیشه و فراموشش نکرده. اختلاف سنی زیادی دارین. تو 2 نقطه مختلف کشور زندگی میکنین. به عنوان یه متخصص میخوام بهت بگم اگر میبینی به خاطر عشق از خیلی از خواسته‌هات گذشتی و شروط داشتن یه رابطه سالم رو به خاطر عشق زیر پا گذاشتی، حتما تا آخر این ویدیو با من باش، چون مخصوص خودته و وقتشه با یه روانشناس صحبت کنی، چون مطمئنم تو همچین شرایطی بودن خیلی سخته و بهتر ریشه یابیش کنی.